خب برای قالب بندی زیر تیر با یه سری چوب ها و یه سری لوله ها رو قرار بدیم. حالا ببینیم ارتفاع این چوب و لوله ها هم از این ارتفاع کم کنیم. اولین چیزی که قرار میدیم یه چوب 2 سانتیه، یعنی اینجا، یا معمولا 3 سانتی، ولی به طور معمول از چوب های 2 سانتی استفاده میشه. خب یه 2 سانت از این کم میشه، یعنی 2 متر و 86 منهای یک 2 سانت میشه 2.84. بعدش ما یه چوب 5 سانتی داریم اینجا که این چوب های 4 تراش معمولا یه زلش 10 یه زلش 5. اگه تو این تصویر دقت کنید چوب به صورت خوابیده هست. پس 2.84 منهای یک 5 سانت هم میشه 2 متر 79. و بعد ضخامت این لوله کم میشه. این لوله ها یا همون لوله های داربست که برای زیر تیرها هم استفاده میشه قطرشون 5 سانته. پس 2 متر 79 منهای یه 5 سانت دیگه میکنیم، میشه 2 متر 74. 2 متر 74 از کجا تا کجا میشه؟ میشه از روی فنداسیون تا اینجا، دقیقا اینجا زیر این لوله قالب بندیمون. پس ما اینجا رو علامت گذاری میکنیم 2 متر 74. حالا تمام این لوله ها رو بالای این خط 2 متر 74 میبندیم. بعد این چوب های 4 تراش 10 در 5 رو میذاریم روی زل 5 سانتش میخوابونیم و بعد همین تخته های 2 سانتیه و در نهایت وقتی بتون ریزی انجام میشه ارتفاع از روی فنداسیون تا بتون تمام شده زیر تیرمون میشه 2 متر 86. اینجوری میتونیم ارتفاع قالب بندیمون رو به دست بیاریم. یعنی در واقع ما داریم ارتفاع جایی که این لوله ها قراره نصب کنیم. خب این تیری که از ابتدا تا انتهای این ستون میره که به طور مثال میشه تیر شماره 3، ممکن ارتفاعش هم متفاوت باشه. اگه ارتفاع اینجا مثلا بالاتر باشه این باید تو ارتفاع بالاتری اجرا بشه، قالب بندی. بعد از اینکه این تیر رو در این مسیر اجرا کردیم، در مسیر متقاطع یعنی اینجا مثلا میخوایم این تیر رو اجرا کنیم. خب بریم این عکس دیگر رو به شما نشون بدم. در اینجا هم میبینید برای اینکه بتونیم قالب تیرها رو ببندیم یه تیر مثل این میاد و تیر متقاطعی که میخواد بیاد این لوله قالب بندی یا روی این لوله قرار میگیره یا زیر این لوله قرار میگیره. و بعد همین چوب‌های 5 در 10 که روی لوله قرار میگیره یا به صورت خوابیده یعنی با ارتفاع 5 میذاریم یا به صورت عمودی با ارتفاع 10 میذاریم و بعد هم کفیا میذاریم. خب نحوه چیدن این لوله ها که بالا باشه یا پایین و این چوب های 5 در 10 به صورت خوابیده باشه یا عمودی به چه ترتیبیه؟ اینجا من براتون این طرح رو آماده کردم. این دوتا لوله‌ای که میبینید همون دوتا لوله‌ای هستن که دو سمت این ستون بسته میشن. به طور مثال ما اینجا ستون داریم، این تیر از اینجا شروع میشه و به این سمت میره. تیر بعدی که میخواد بیاد این لوله یا پایین این لوله قرار میگیره یا بالا این لوله قرار میگیره. خب به طور مثال ما میریم توی ارتفاع میبینیم الان اینجا این لوله پایینیه و این لوله بالاییه. این چوبی که اینجا میذاریم چوب 5 در 10. الان روی ارتفاع 5 گذاشتیم روی لوله بالایی و اینجا روی ارتفاع 5 گذاشتیم روی لوله پایینی. خب اگه ما یه خطی داشته باشیم که این باشه ارتفاع روی سقف ما، فرض کنید ارتفاع روی سقف ما یا روی تیرها هستن، از اینجا تا روی این یه عددیه و از اینجا تا روی این هم یه عدد دیگه. خب این تفاوت اختلاف ارتفاع میده، یعنی این تیری که اینجا هست بزرگتر از این تیره اجرا میشه. اگه ما بیایم این چوبی که اینجا هست رو بچرخونیم و روی ارتفاع 10 قرار بدیم به این صورت میشه و این ارتفاع روی این چوبه با ارتفاع روی این چوبه با هم یکی میشن. همونجوری که اینجا میبینید الان اگه تیر اینجا اجرا بشه ارتفاعش با تیری که اینجا میشه یکیه. پس اگه تیری که از این سمت میاد با تیر متقاطع اون سمت بخوام ارتفاعشون یکی باشه، مثلا هر دوتا باشه 50 سانت ارتفاعشون، این لوله پایینی چوبهاشو به صورت عمودی میذاریم یعنی به ارتفاع 10 سانتی میذاریم و این لوله‌ای که بالا قرار میگیره چوباشو به صورت افقی یا روی همون 5 سانت میذاریم. اینجوری وقتی اون کفی زیر تیرمون قرار میدیم ارتفاعش میشه عین هم دیگه. اما اگه مثلا این تیره باشه 50 سانت این یکی باشه 55 سانت، اون موقع این چوب ها رو به صورت خوابیده میذاریم یعنی به همین شکل و این تیری که اینجا هست ارتفاعش 55 اجرا میشه به طور مثال و این تیری که اینجا هست 5 سانت ارتفاعش کوچیک‌تر میشه و 50 اجرا میشه. حالا اگه اختلاف 10 سانت باشه، مثلا این تیر باشه 40 این تیر باشه 50،
میایم چیکار میکنیم؟ این چوبی که اینجا هستن میچرخونیم و به صورت عمودی قرار میدیم. اون موقع اختلاف این تیره با این تیر میشه 10 سانت و این تیر میشه 50، این تیر میشه 40. معمولا توی ساختمان‌های متعارف به همین صورته، یعنی اختلاف تیرها معمولا بین 5 سانت تا 10 سانته. بنابراین با این روش قالب بندی، یعنی چرخوندن همین چوب ها یا پایین بالا قرار دادن این لوله ها، میتونیم ارتفاعمون رو به دست بیاریم. خب ما اومدیم اول اون بزرگترین ارتفاع رو در نظر گرفت، یعنی 55. پس میایم این لوله های پایینی رو با ارتفاع 55 سانت در نظر میگیریم و چوب ها رو هم به صورت خوابیده، یعنی رو ارتفاع 5 سانت قرار میدیم. پس ارتفاع نهایی ما اینجا میشه 55 سانت. اگه این تیر خواستیم بشه 50، چوبا به همین صورت خوابیده است و اختلاف ارتفاع میشه 5 سانت، یعنی میشه 55 میشه 50. مثلا اینجا این تیری که از اینجا آمده، تیر شماره 5 و تیر شماره 2 رو نگاه میکنیم. اینجا تیر شماره 5 ارتفاعش هست 45 و تیر شماره 2 ارتفاعش هست 50 سانت. اینجا خب 45 تا 50 سانته، 5 سانت اختلافه. پس این یکی لوله میره پایین قرار میگیره، این لوله میره بالا قرار میگیره. این چوباش به صورت خوابیده هست، این هم چوباش به صورت خوابیده قرار میدیم. اینجوری 5 سانت با هم دیگه اختلاف خواهند داشت. یعنی این چوب اگه خوابیده باشه لوله‌ش هم پایین باشه، این هم چوب خوابیده باشه لوله‌ش بالا باشه، اختلاف این دوتا تیر میشه 5 سانت. پس اینجوری میتونیم این تیر 50 سانتی و این تیر 45 سانتی رو با هم دیگه اجرا کنیم. پس توی این نقشه ما آمدیم ابتدا تیر شماره 3 رو در نظر گرفتیم که ارتفاعش بیشتر از همه بود، 55 سانت. پس این میشه لوله سمت پایین ما. معمولا تیرهایی که توی یک جهت هستن جوری طراحی میشن که همشون پایین قرار میگیرن، یعنی میگن این تیرهای اصلیه، پس این لوله ها میره پایین قرار میگیره و اینا هم تیرهای فرعی هستن، لوله هاشون میره بالا قرار میگیره. و بعد از اون میایم اون چوب های 5 در 10 و جوری تنظیم میکنیم که این اختلاف ارتفاع رو به همون بده. یعنی اگه اختلاف ارتفاع 5 سانت باشه یا 10 سانت میتونه با اون چوب ها کاملا تنظیم کنیم. و معمولا هم توی ساختمون ها اختلاف ارتفاع بین همین 10 تا 5، همونجوری که اینجا می‌بینیم 50 داریم، 40 داریم، 45 داریم و 55 داریم. پس تولرانس اختلافی بین تیرها بین 5 تا 10 سانته. اگه هم بیشتر بود چیکار میکنیم؟ میایم تعداد چوبا رو اضافه میکنیم. اینجا ما میتونیم 2 تا از این چوبای 5 در 10 رو هم دیگه قرار بدیم و اختلاف ارتفاع رو بیشتر کنیم. توی این عکس، توی این تیره و این تیری که از اینجا میاد ارتفاعشون با هم یکیه، مثلا هر دو با هم 50 سانتن. پس اون لوله‌ای که بالا قرار میگیره چوبش رو میخوابونیم، اون لوله‌ای که پایین قرار میگیره چوبش رو به صورت عمودی قرار میدیم که بعد از اینکه این کفگی‌ها روش قرار میگیره همونطوری که میبینید اختلاف ارتفاعشون با هم یکی میشه. چرا؟ چون این لوله 5 سانت با این 10 سانت میشه 15 سانت، این هم لوله 5 سانت با این 5 سانت میشه 10 سانت و چون روی این لوله 5 سانت قرار گرفته بازم میشه 15 سانت. پس اختلاف ارتفاعشون با هم یکی میشه. امیدوارم تونسته باشم کامل این مبحث رو براتون توضیح بدم که روش لوله گذاری و گذاشتن چوب‌های 5 در 10 به چه شکلیه که شما بتونید هر کدوم از تیرها با هر اختلافی رو اجرا کنید. حالا بعدا میریم توی فیلم کامل به صورت قالب بندی شده نشونتون میدم.